همونطور که داری میبینی توی این ویدیو یه چشمم فوق‌العاده گرد شده، یه چشمم کشیده شده. حالا شما نسبت به فرم چشمتون میتونین این سایه ها رو استفاده کنین که من توی این ویدیو 0 تا 100 این سایه ها رو بهتون آموزش دادم. همراه من باشین. از سایه که چشمو گرد میکنه شروع میکنم. با استفاده از یه بلندینگ براش شروع میکنم سایه رنگ تیرمو پشت پلکم میذارم. این سایه رو باید تا قسمت کریس پلکتون بیارین و مرزهاشو شروع کنین فید کردن. از رنگ دومم استفاده میکنم. شروع میکنم مرز بین کریس پلکم و سایه تیره رو از این رنگ میذارم و به راحتی و به آرومی بلندش میکنم تا هیچ جاش خطی نمونه. برای پلک پایین از همون رنگایی که از بالا استفاده کردم برای پلک پایینم استفاده میکنم و از براش زبان گربه استفاده میکنم. کل پلک پایین رو رنگ‌گذاری میکنم و وصل میکنم به سایه بالا. و برای خط چشمم فقط بن مژه خط چشم میکشم، فقط اینکه دنباله خط چشم اگر بکشین چشمتون رو کشیده میکنه. برای گرد کردن چشمتون فقط بن مژه رو تیره کنین. از مژه گرد استفاده میکنم و از چسب برند سانکو استفاده میکنم و مژه‌مو میذارم. یکی از ترفندهای گرد کردن چشم اینه که مژه های پلک پایینتون رو یه ریمل پر و سر تا سر بزنین. حالا میریم سراغ این چشممون که میخوایم کشیده کنیم. برای این چشم میایم فقط داخل کریس پلک رو از جلو تا انتها به صورت کشیده و فید رو به بیرون سایه میذاریم. از سایه هایی که دیدین استفاده کردم و برای خط چشمش حتما یه خط چشم بلند رو به بالا و گربه‌ای استفاده میکنم. دنباله خارجی چشمم و خط چشم میکشم، بن مژه‌مو نمیکشم و میام داخل چشمم میکشم. همین کار باعث میشه چشمتون کشیده تر دیده بشه. از مژه گوشه بلند استفاده میکنم. فقط اینکه مژه‌مو نصف کردم و از وسط چشمم به سمت انتها گذاشتم. پلک پایین هم فقط نصفه میذارین و فیدش میره رو به سمت خط چشمتون که چشمتون رو کشیده تر کنه. حالا مرحله آخر به 2 مداد نیاز دارین که مداد کرم برای چشم که میخواین گرد تر کنین و درشت تر کنین چشمتون رو و مداد تیره و مشکی برای چشمی که میخواین کشیده تر انجام بدین. چشمی که میخوایم کشیده کنیم هم فقط مژه های پلک پایین قسمت خارجی چشم رو ریمل میزنیم. این هم از کارمون که تموم شد. حالا به من بگو ببینم تو کدوم انتخاب میکنی؟